یعنی تو لیاقت عشق منو داری؟ این حرفمو یادتون نره. سمیر اونقدر دوستتون نداره، اونقدر که به اون دوست میگی و اینطوری دوستی تو به جا میاری؟ دارم عشقمو به جا میارم. عشق مهمتر از دوستیه. تو خجالت نمیکشی نه؟ به اسم دوستی دغل‌بازی میکنی. سمیر به تو اعتماد داره. به خاطر دوستی با سمیره که دارم بهتون کمک میکنم. وگرنه برای به دست آوردن عشقم با هر طوفانی روبرو میشم. مزخرف نگو، از اینجا برو. برو. जा तुझे माफ किया जा तुझे